جدید میشه در این ویدیو من اومدم یک مود زامبی و این مود خیلی خیلی باحالیه و اگه بخواین پارت دوشم بذارم حتما تو کامنت ها بهم بگید و بذارم لت اینجا که این زامبی هستش و دوستان اصلا اینجا شوخی بردار نیست. این مود به شدت سخته، در این مود به شدت هم چندباره، یعنی من خیلی سر این ویدیو اذیت شدم که بتونم مودش براتون پیدا کنم. خیلی هم دمیجن میدن و دمیجشون فوق‌العاده زیاده. یه گوله این بازی دوستان که بهتون بگم که این بازی گشنگی داره و تشنگی هم داره و اگر من الان بیفتم پایین پامم میشکنه، یعنی خیلی خیلی دقیق. الان من بیفتم تو آسفو ولی چون الان این خیلی زیادن یه دون باید مشخص کنم که فرار کنم. من میخوام شروع کنم برم اون بر شما میخوام برم زیر آب، از زیر آب شروع کنم برم اون بر. این زامبی کشتم، ایکسیاشم گرفتم و الان فقط باید به دنبال خونه بگردم. یه خونه اونجا دیدم، خونه عالی هم هستش. خونه خیلی جاش خوبه چون یکم تو آبه، نصفش عالیه چون زامبی ها سختشونه بیان تو آب حرکت کنن. بهترین جاست، بدم خیلی عالیه. من بدم اینجا ست میکنم و یه شمشیرم دارم، هر خانه خاموش روشن میشه و بدم ست کردم. هر که بمیرم از اینجا دیگه اینجا سمشه برم فعلا چوب بزنم و اینجا یه دونه جای چوب دارم میبینم، یه چوب بزنم که رفتم تیبل درست کنم. ریسری کرافینگ تیبل نیاز نداری، از این دستگاه که توش هم چیز پیدا میکنی هست. دوستا کرافینگ تیبل نیاز داری، تیبل نیاز داری تو هر مودی که باشیم کرافینگ تیبل همش نیاز داری. یکی تو کامنت هست خودتون هم میتونید با کرافینگ تیبل اسلحه درست کنید. اون صدا خب من اول کرافینگ تیبل اینجا هست و میخوام چست درست کنم. خب اینی که حتی داخل خودش هم کرافینگ تیبل هست. یه دونه چست درست میکنم که وقتی بودم توش مهمترین وسایل اینه و آب خیلی مهمه چون یه بوتکن داریم، برای همین خونه نزدیک دریاست، برای همین چون که اگه تکرار شد آب میذارم و این اینجا مهمترین شما تیره چند دیگه اینو تبر درست کنم بدون کلاه. وسایل سنگی رو درست کنم. اینجا سنگ هست
اینکه اگه این سنگا فرق داره بهتون بگم که مود گفتن برای این سنگا فرق داره. میبینی که خیلی زیاد شدن و من بعدم داخل خونم دیدیم که یه لشکر پشت سرم بود. خیلی زیاد شدن، مثلا غیر ممکنه این تعداد میتونم بکشم مگر اینکه تفنگ داشته باشه. اول سنگ چوب که داریم مثلا این شمشیر دایمندی و اینا شمشیرات تو این بازی به درد نمیخوره. نکنید فقط یه چیزایی هست تو بازی اینا، اینی که معلوم میتونم اینو درست کنم تخت چوب، اینا فقط به درد دمیج میکنه. 12 دمیج میده. مثلا این اسنایپر نمیدونم اسمشون نمیدونم مثلا بیشترین دمیج رو این میده که 2 تا آیرون میخواد یه دونه گلد با یه دونه چوب که ما هیچ کدومشون نداریم. اینا من سعی میکنم چوبیاش بیشتر درست کنم مثل این بیشتر درست کنم حداقل یه چیزی تو دمیج باشه. این که 8 دمیج میده. دوستان اگه از این پارت خوشتون اومد پارت‌های بعدیش هم بریم که براتون بذارم. خب اول فرنیس درست میکنیم. فرنیس درست اینجا دارم فرنیس اوشتن سیواش دیم فرنیس داشتیم اینجا. و دوستان اگر خیلی من دوست دارم و الان فکر دیگه رفتم ببینیم همین یه دونه است. افرادشون میان اینجا. این بازی NPC داره. این NPC ها آدم ها رو میزنن و خیلی بازی سخته. گوش نداره که بازی خیلی سخته. ما وسط مهم بکنم داخل اینجا برم اینجا که بدم سفره اینه سرک بکشم بالا چی هست. نگاه یه خونه هست و اینجا هم یه دونه بده دیگه هست خیلی باحال. مثلا تو این بازی بد کم نمیشه یاش ویدیو هم طولانی شد. فقط در برم این لشکر زامبی دارم.
توش خب دوستان مرسی که تا اینجا ویدیو نگاه کردین و اگه خیلی دوست داشتید بهم بگین که پارت دوشم بذارم. عشقای منید. فعلا خدا.